دوستا و قومای گل سلام امتر شما در جریان است امتر شما نیوز فالونین ایران که است بله چند ملک است میزایل تک کرده منی چند روز که است عراق منیزو شامل است سوریه که است منیزو شامل است و از تمام عجیب که است و پاکستان است بله عراق یا بله کردستان علاقه کردستان عراق ازی پیشم ایران میزایل تک کرده بله سوریه هم که ازی پیش ایران که میزایل تک کرده لیکن برای پاکستان که اول ندفع و از خاطرم که یه عجیب است که پاکستان که یک نیوکلیر پاور است سر ایران که در آبادیش تقریبا 2.5 برابر که کلان است و دوردرازترین مرزم که در و پاکستان هم که مثل ایران وری که میزایل تکنولوژیش که کافی خوب است لیکن از او قدم عجیبتر یه است که ازی پیشم که از یال واقعات که کلوشتمو که مطلب حساب کنی تاریخی پاکستان بلکه ما تر بگم که از تاریخ پاکستان قدم پیش یعنی از زمانی که انگریزا دزی خطه بودن که از یال واقعات مشوده که مثلا که از باردر ایران او طرف بلوچا او طرف حمله میکرده و از باردر اندیا او زمان که اندیا بوده او طرف که من ایران که حمله میشده این واقعات که از وجود پاکستان پیشم بوده مطلب که پاکستان د وجود آمده از او تایم گرفته تا امروز که از یال واقعات شده لیکن این اول نه دفعه است که ایران که میزایل تکن البته د دوری بوټو که ایران که هلپ کرد حکومت پاکستان لیکن او د درخواست حکومت پاکستان بود ملیتری آپریشن که خلاف مریا کرد لیکن این دفعه اول نه دفعه بغیر از که ایران که حکومت پاکستان خبر کنه بله شته کرد خو یه خو مطابق جنرال نیوز است وظیفه شما قچم وعده کردم که ما که نیوزی روزانه که ما که فالو نمونم چیز ولی که بالای زو که ما ویدیو جور نمونم چرکی مطلب تایم شما زایمون شما که از تمام روز که بمباردمنت میشن دزوی ایج انفورمیشن که ما میشنی تمام نیوز چینل ها که و مو تر که تروی سوشال میدیا مردم هر نیوز را لمحه بلمحه که دشمو میرسنه و نیزو که مام کی بایم اضافه کنم دیگه باز او اصل مقصدیتی که مثلا ما ویدیو جورم که مطلب شعوری قوم از ما که بال برو خاص طور پر فوکس از ما بله نوجوان است که مطلب آینده قوم از ما است دیگه موضوع خاطر ما که گفتم وقت خورما بله زی نیوز والا چیزا که زاینم البته اگر نیوز که هیستوریکال سیگنیفیکنس داشته باشه یک چرکی و نیوز که خو مطلب واقعاتی روزانه که د دنیا تیر میشه و امور خو فالو منه و اگر او که واقعا هیستوریکال سیگنیفیکنس داشته باشه مطلب واقعا که او حصه تاریخ میتونه جور شنه بس اور که ما از خاطر از او که چیزامونم از خاطر از او که ما نقطه نظر از خود که پیش برم فهم از خود که از خاطر از او پیش برم که مو که از فهم از مو از تاریخی موجوده کم از کم تاریخ پاس را خب منش دستاندازی کلو شده لیکن کم از کم موجوده تاریخ پیش چی متیر میشه امور که مو بفهمی تاکه او واقعاتی که ازی پیش قد از را ریپیت شده مثلا که از چند دفعه برای حق خود اختیاری خو مثلا یا برای عدالت کم از کم اتمپت کرده کوشش کرده و هر دفعه که کوششای از را که ناکام شدن و ناکامیش که بسیار کلان قیمت که قوم که ادا کرده دیگه مزو خاطر مقصدی تمام از این چیز است که مو کم از کم دمزو دور از خود که زندگی منی ام واقعات را که مو بلیش که کم از کم امور مو بفهمیم و منیزو که فالتو که برای جنگ دیگه که مو قربانی زو که جور نشنه از این ترکیزی پیشم شده خب موری که تمهید کافی است بور که اصل طرفی واقعیت که خب این عمله که شد ما مطلب که توخ کردم که مطلب پاکستانیا که تحلیل منه و حتی که او حکومتی آدمایی که بسیار دیر دمنی حکومت پاکستان که کافی منده حتی قد وزارت خارجهش که منده حتی که اونایی که نمایندگی پاکستان از دمنی اینترنشنل فورمز که مقدن سفیرایش حتی که مطلب ما تحلیل از نار که گوش میکردم که مثلا پاکستانیا چرا مثلا که ایران تریک کرده یقین کن مطلب ما شاید شما بگین یاری یک آدم کا مبالغه من لیکن یقین کن بسیار سطحی
بسیار سطحی، مطلب برای من بسیار مایوس کن بود. منی از سنسنی خیزی یک بلوک مردم است که مطلب سنسنی خیزی نوایی کسته هر حکومت نه که فرم سال کسته یک کلان واقعا که موشه قد یک ملک کسته کوشش نه که مطلب اپینین عامه کسته رای عامه کسته یا رای مردم را بریزی که چیزا کنه مثلا اونا سنسنی خیزی ولا خبری عمونه که درباره ایران تا که مطلب مو شدتی فیلینگز مردم را کسته کم کنه دیگه امزو خاطر کسته اونا کیال پاکستانی ترمونه یالی ترمونه درون ایران تر تیک شدی تر شد و غیره شد. خب به هر حال ور شما تمامی خبر استن ذره دی انترپریتیشن از منی است دیگه. خب دیگه چای که پاکستانی جرنالیست بود، چای که اورای که پارتی حکومت منده بود تا دیر دیگه وقتی که ما متوجه نمایوس شدم دیگه هم تو خاطر گفتم که ما از خود نقطه نظر از خود پیش کنم یک بیگ پیکچر که است برای شما پیش کنم که چرا مثلا که است ایران بله پاکستان که است اتیک کرد. این ویدیو که است مختص است لیکن برای ازی که ما شما رو واقعی اکسپلین بتونم ما مجبور هستم که است چند اگزمپل ها که است بیدم دیگه امزو خاطر که است شما میخوایم که صبر داشته باشین حوصله داشته باشین این ویدیو میتونه کم دور دراز باشه دیگه ما کسته شاید دایرکت جواب کسته ندم دیگه امزو خاطر کسته شما میخوایم که شما کسته کم حوصله داشته باشین. خب برای ازی که ما پیش ازی که دیگه واقعات رو بگم ما میخوایم که اول از تقریری سکرتری جنرالی UN که شروع کنم. شما که اگر واقعات دنیا که فالون شما خبر هستین که ورلد اکونومیک فورم که موشه در دیووس که است همیشه که موشه شما خبر هستین که بسیار اهم داره اهمیت داره و اهمیت از اون منیزی است که شما فهمید که روح دنیا که است کدام طرف موره. فرض مثال اگر در پیشنه سنچری که است فرض مثال آخرش که است یا مثلا شروعاتی امی سنچری که است مثلا 21st سنچری که است ما در گپ میزنم شروعات اگر شما گوش میکردین مثلا که است تنکرای امریکا گفتی که است امریکن سنچری است یعنی پورا 100 سال که است ای که است بالکل دنیا مثلا چرکی یونیپولر دیگه مثلا واحد طاقت واحد سوپر پاور من دنیا که است امریکا است و دیگه دنیا مجبوره که کلچر امریکا که است فالو کنه گلوبال انستیتیوشنز کی امریکا که است جوړ کړه اور فالو کنه دیگه دنیا لیدرشپ امریکا که است د منی هر میدان چای که اقتصاد است چای که ساينس است چای که کلچر چای که سیاست است منی هر چیز که است فالو منه و دلار امریکا که است دامیننت مشه اقتصاد امریکا که است هی پور دنیا که است گرد امریکایی که است چکار پر شما خبر هستین که میگفت شما شاید ترمار شندین که د اند اف هیستوری مطلب تاریخ ختم شد بالکل د دنیا صرف یک هی ماډلی حکومت که است مومنه که است مطلب فیوچر انسانیت کی د هی است او ماډلی امریکن نظامی حکومت است دیگه باز امریکن سنچری رو ما گپ شمار که است زدم لیکن دیگه مثلا که است نالی 2024 است تقریبا یک کوارتر از این سنچری که است تیر نشده که است او خاو خیال که مثلا که بود که مثلا امریکن سنچری میشه و آلردی درو میده که است درو میشه و اینمی که است تعلق داره برای ازی که مثلا ایران چرا اتیک کرد بلی پاکستان و ما شعور وجوهات میگم کم صبر کنین کم حوصله کنین. خب دیووس که است منیزو ورلد اکونومیک فورم چرا اهم است برای کی د منیزو نه صرف که است امیرترین ملکای دنیا که است ما طاقتورترین ملکای دنیا ما چای که مثلا که است از نورت امریکا است یا مثلا که است چای که از یوروپ است چای که از ایشیا است علاوه از که است در دنیا که مثلا طاقتورترین کمپانی است ریچ کمپانی است اونا ما و اونا که است قد چیزا که است قد حساب کنو که قد ملکا که است چیزا من معاهده من اینجا که است چیزا مشامزو خاطر که است دیووس اهمیت چی اینمی است که نه صرف حکومت بلکه کمپانیام بلکه کارپوریشنام بلکه ملتی نشنل کارپوریشنز هم که است اینجا ما دیگه همزو خاطر که است اون نشو میده که مثلا که است دنیا از لحاظ اقتصاد کدام طرف موره از لحاظ تکنولوژی کدام طرف موره گلوبال سیاست که است کدام طرف که است موره گلوبال پاور شیفت که است کجا موره امزو خاطر ما که است تقریری چیزر که است تقریر UN سکرتری خاطر میگم که UN که است
از خاطر زو بعد از جنگ جهانی که است دوم که است امتر که شما در جریان هستن تمامیشون خبر هستن ما صرف که است میخوایم چیزا کن که یو این که است بعد از جنگ جهانی دوم تشکیل شد که منی زو که است وینرز که است اونایی که ویکتورز بود اونایی که فاتح بود اونایی که است منش جرمنی که است شما خبرن جرمنی قدالایس که است شکست خورد منی زی که است امریکا و روس که است هی که است از دو پاور که است د منی زی د سوپر پاور که است عدد مطلب دنیا که است بای پولر بود یعنی مثلا که است دو قطب که است داشت بس مطلب که است خوب بس منی از نه که است کولد وار شده دی تمام چیزا است که شما خبر هستین لیکن ما از خاطر زوم میگم که مطلب ما شما میگم که اهمیت تقریری یو ان جنرال سکرتری که مطلب گواهیش که اینجا میزنه او چرا است و چرا ایرانی تر بیهیو منه و چرا پاکستان که است ایتر بیهیو منه مطلب اینا تو باید که است کټه پیکچر که است بگیری برای زو که است زوات که است تو مفهمیم زو خاطر شما رو میگم که حوصله کن کم صبر کن خب دیگه ما این ریپیتیشن از خاطر زنم که تقریر زیر کرشیم ما یک تمامی تقریرش نمیگم یک ریزه حصه سیکشن شکست ما میگم بریزی بعد ما مقدمه میدادم که قبل امریکن سنچری یا اند اف هیستوری که ما بعد قبلش میزدم قبل کولد وار میزدم که دوران کولد وار که است یو ان که جور شد نظامی ازو که است الان که اونجا که است دو قطبی بود دنیا دو قطبی بود یعنی یک طرف که است سوویت یونین بود دیگه طرف که است امریکا بود لیکن تمام انستیتیوشن یو ان که است دمانی امریکا است این اگر شما که است بورن که است ورلد ترید سنتر که است شما تو چه بخشش باشه که است دبلیو تی او که است انمی ورلد ترید سنتر که است شما تو که دفتر یو ان که است کلا ارچ قص که اینترنشنال اداره که شما که است میگن او دمانی سوویت یونین نبود اونا که است تمام شکسته منی امریکایی بود مطلب امریکا که است آلریدی گراوند ورکر که است کدت بریزی که سوپر پاور که است آلریدی جورشنه هر چی قص که مستن که است در دنیا که مطلب نظام دنیا که است بیچلن یا ورلد آرڈر یا مطلب نظم جهانی که در فارسی ما میگی برای که بیچلا او انستیتیوشنز که جوړ شد اون انستیتیوشنز تمام د امریکا شد و دنیا اقتصاد چم که است بله دلار میچلی یعنی د بله روبل روسی که است نمیچلی یعنی مثلا که است دنیا الان که دو قطبی بود لیکن سوویت یونین منی زو که است اقتصاد دنیا را نمیتونست بچلانه و اون نظامای جهانی که جوړ شده مثلا انستیتیوشنز که است که جوړ شده مثلا یک حکومت که تو د عنوان یک بلک ما مطلب کم کلیر کنم که مطلب برای دوستا کم واضح باشه مثلا شما که است یک حکومت دارین این حکومت بگر حکومت پاکستان که است بگر حکومت خو تو چوتی میفهمید که حکومت خود انستیتیوشنز داره مثلا خود مختلف اداره داره ریلوی است که است برای ترانسپورت که است ما د عنوان مثال میزنم که است پی آی ای است بعضی که است بانکی پاکستان است مثلا که است فدرال حکومت فدرال ولا که است بانک شرکت است ما درو گپ میزنم قومی بانک های شرکت است ما درو گپ شرکت است میزنم بس که است علاوه از که است بس تو وزارت های خزانه داره داخله داره خارجه داره وزارت دفاع داره وزارت تعلیم داره د عنوان مثال میزنم اینا تمام شکست انستیتیوشنز اینا تمام شک جای کی مشهی مثلا که است تور حکومت که است جور منه بزامی تر که است تو برای دنیا که نظم شرط میچلانی حکومت دنیا که تو میچلانی انټرنیشنل لا که برای جور مشه آرډر و نظم که برای که است جور مشه او انستیتیوشنز یم تر که حکومت تمام چیزا داره هر حکومت برای دنیا هم که است مزیال نظام برای انستیتیوشنز و انستیتیوشن که است تمام شي د امریکا بود و اقتصاد چم که است بلیش که است میچل یعنی آلریدی نظام تر سیټ شدت که مطلب روخ که است طرف امریکا لیکن او درو د دوچار شکست ریخت میشه امزو خاطر که است او یو ان که ریپرزنت میکرد بیسیکلی امریکا هینج ریپرزنت میکرد ما مطلب توخ کنی گبار که ما درو میزنم ما که است درو گود سایت درو نمیگرم ما که است صرف د عنوان یک چیزه که است نه ما طرفدار اینجی امریکایم نه طرفدار روسم نه چاینایم نه پاکستانم نه ایرانم ما که است د عنوان یک آدمی که درو تاریخ را ابزرو منه د عنوان یک انسانی که درو مشاهده منه درو ما تو اون که تاریخی واقعیت چطور میشه اگر ما سایت بگیرم بس ما جانبدار میشم بس ما او تجزیه که معاونم یا مطلب چیزر که معاونم بزو کسته چیزا مشه جانبدارانه مشه بزو کسته مثلا کسته تر ما بگم که مثلا میتونه غلط تجزیه کسته باشه خب دیگه موری کسته تمام از تمهید تمامیش از خاطر زی بود که وقتی که یو این یک گبره کسته میزنه مطلب کسته که اگر او گبی ازی میزنه که یار مو ملتی
دیجایزی که بگیار مو کسته یک ورلد آردر کسته یک نظامی دنیایی که مثلا کسته دبلی یک نظام کسته بیچلا و مو نظام کسته انستیتیوشن چی دمنی امریکا باشه او درو گبی ملتی لتراليزم رکسته میزنه ملتی پولر ورلد رکسته UN سیکرټری شي اورم د دیووس کسته دمنی ورلد اکنامیک فورم دمنی طاقتورترین ملکای دنیا طاقتورترین کارپوریشنای دنیا کسته که یک جای کیشتن یا ریچای دنیا کسته تر مو بگی یا کسته دیگه حکومت دنیا هم نه میچلن نظام حکومت نظام دنیا هم نه میچلن وقت که د اونجی تو گبی ملتی پولارټی کی تو گب شمیزنی مطلب شسته کی امریکن سنچری ختم شده اند اف هیستوری کی گب شده او کسته ناکام شدن دنیا کسته یک نو دنیا کسته درو تشکیل میشه و مو منی ترانزیشنل استیج درو کسته میچلی و دوران ترانزیشنل استیج کسته از تمام خطرناک دور است چرا خطرناک دور است برای که اگر ما گپ بگم شاید تو بگیار تو یک فرد است تو نه اگو منی حکومت منده نه ایسی اگو حکومت است نه منی سیاست منده نه منی چیزا منده تو صرف یک عام آدم است انگیز مور کسته مطلب گپ موچر بلی گپ است کسته چیزا کنه که یک ترانزیشنل ورلد کی دنیا تیرم شو خطرناک چیز است همزو خاطر ما کسته گبی جنرال سیکرټری UN کسته درو خچمو کسته میخوام کوټ زور کسته بایم تقریر زور کی د منی دیووس منی ورلد اکنامیک فورم کا تاکش مور ریلایز کنن تاکش مو فان کی دنیا درو کدام طرف مور چر ایرانی تر اکټ من چر پاکستان درو تر اکټ من و چرا این میزایل اٹیک اشته و پیغام از نکسته چیز است اونار باز ما مزید کم ری دیتیل شمون خب بوری طرف چیز کسته ای تقریر کسته د انگلیش است دیگه مطلب ما انگلیش خوانده د ازرگی کسته درو موگم بخشش باشه اگر منیشی انگلیش ترمینولوژی زیاد باشه انگلیش الفاظ کسته منیشی زیاد باشه لیکن ما کوشش کنم که ترجمه ازرگی شرکسته د زبان لهجه کوشتگی کسته برشم بگم خب ما مو یک سیکشن شرکسته که در نظر از ما اهم است ما بگم چه که پر تقریر شی بس دور دراز میشه خب مگه دوستای عزیز د زمانه گذشته کسته د او زمانی که دنیا کسته بسیار د تر خطر اگزیستنشیل خطر داشته یعنی وجودی خطر برای دنیا کسته داشته بازم کسته دنیا قابل ازی بوده که اونا کسته یک جای کی کسته بای و ریسک سر کسته میتیکیت کنه یا ریسک را کسته کم کنه مطلب خطرات را کسته کم کنه اشاره ازی د برای چیز است اشاره ازی دورانی کولد وار است مثلا کسته چر دوران کولد وار یک طرف سوویت یونین بود و یک طرف کسته امریکا بود و اردوش کسته نیوکلر پاور بود دیگه اگر یک نیوکلر وار منی از دو پاور میشد خب بس دنیا ختم شد اینی اونجی کسته اشارهش میکرد مگه حتی که د دورانی کولد وار کسته یا دورانی سرد جنگ جهانی کی د منی امریکا و روس سوویت یونین بودم تر که گفتم وقت او زمان کی دنیا کسته چانس ازی بود که دنیا کسته د منی یک ریجنل کسته یعنی علاقایی کسته جنگا کسته منی زبایا و بسیار خطرناک موقع بود د او زمانم کسته یک سیستم کسته این پلیس بود یک نظام کسته وجود داشت کسته که اون نظام کسته تر پردیکتیبیلیتی کسته اضافه مکد مطلب تو قابل زی بود که مطلب تو پیشنگویی کنی که یار مثلا کسته این ملکا کسته شطور بیهیو منه در دیگه زبان کسته ما بگم منی ازو کسته ای بود که منی از اون نظامار کسته و دو چیز را کسته خاص طور پر منی از اون منشن نه که مطلب چطور خطرات دنیا را کم میکرد یکش کسته آرمز کنترول بود دیگهش کسته نیوکلر هات لاینز بود آرم کنترولز مطلب چی بود که مطلب هم امریکا هم روس کسته اینا منی خو اگریمنت ونه که یارم خطرناک میزایلای که انتر از این کانتیننت دیگه کانتیننت نه اینار کسته مو کم منی نیوکلر هتیارا را کسته مو کسته کم منی مقدار شرکسته تا که مطلب جنگی خطر نیوکلر کم شنه تا که یک آرم ریس منیز نباشه و یک نیوکلر هات لاین باشه مثلا یک تلفن کسته انجی در دو طرف کسته بود که فر مثال اگر گوته میگو تکنیکل میستیک شونه که منه ریدار اون چیزا شو بده که یار یک ملک درو بلیزمو نیوکلر اٹیک درو مونه کسته الان که یک میتونه تکنیکل ایرر باشه دیگه ملک بگیاری خون بلیز من نیوکلر اٹیک کرد بیا کس من بلیزی نیوکلر اٹیک کنم دیگه اونجو خاطر کستی از خاطر گو تکنیکل ایرر کستی یا از خاطر یا گو آدمایی که مطلب قصدن میخوای ملکا من یک نیوکلر جنگا کنه اونجو خاطر اونا بلیخ یک هات لاین تلفن داشتن مثلا تلفن داشتن که اونا گفت که پیش از اینکه چیزا کنه اونا من یک کمیونیکیت میکرد تا که مطلب یک گو نیوکلر چیزا نشنه یعنی او تر کسته
الان که علمی چیز که است مثلا در دوران سرد جنگ جهانی که بود، مطلب دوران کولد وار نیوکلر وار که است چیزا که مقصد زیگا بار که است خوی درو من ترک مازی پیش برش با مقدمه گفتم این که است درو برش مقدمه نه بازو بعد دوباره امروز کسته گپ میزدم که لیکن امروز کسته این سیستمایی که مطلب دوزو دوران وجود مادت که مثلا دنیا را چیزا کسته از نیوکلر وار کسته بچاو مکت اینا کسته درو استیسته درو از بین موره ایرودید در لفظ استعمال نه و اندرمایند شده. مثلا کسته این نظامایی که این پلیس بود، این نظامایی که وجود داشت، اینا کسته چیکار شده که بلیز نه کسته ایمانی مردم کسته کم شده، یعنی اعتباری مردم کسته کم شده. نظام کسته مطلب درو از بین مور اون نظامایی که دبری گلوبال آردر کسته یا نظامی دنیا را که چیز برقرار کرد او کسته درو از بین مور. خب انستید مگر د جای زو کسته د جای نیوکلر دیسارمامنت کسته مطلب د جای زی که مثلا یک وقت ملکا سوویت یونین و امریکا کسته کوشش میکرد که نیوکلر آرمز کسته کم کنه و دیگه دنیا را کسته دیسکریج کنه که اونا کسته نیوکلر هتیارا کسته جور نکنه. شما خبر هستین که تمامی زی هیستوریا را کسته دیگه منی دنیا کسته درو گب زی است مثلا د جای مرکزایی کی طاقت است دنیا گب نیوکلر ری آرمامنت است، یعنی یک ملکا کسته درو کوشش مونه کی خودون خود دوباره نیوکلر هتیارا کسته درو جور کنه. خوشمو تمامی شما اختصار کسته خبر هستین دیگه از بعد مگه استیتس کسته یعنی ملکا کسته درو کسته بیلیونز اف دلار کسته درو اسپند مونه برای که مثلا کسته نیوکلر هتیارا جور کنه که اونا کسته تیزتر باشه، استیلتیر مطلب کسته یعنی میزایل مطلب ایر دیفنس سیستم را کسته اونا کسته بچاو کنه، رادارا را کسته ایوید بیتنه، از رادارا کسته پوت شده بیتنه دیگه کسته و مور اکوریت باشه، یعنی کسته و فکس کسته نشانه ده د زبان فارسی که ایرانی کلو استعمال میکنه نقطه زن کسته بریزی کسته جوشنه. خب از وقت کسته مزید دیگه تقریر خو مگه که د دورانی سرد جنگ کسته دورانی کولد وار کسته که د منیزو دور کسته دو دنه سوپر پاور که منیخ وجود داشت. بعد از اینکه مثلا کولد وار که ختم شد منی دو سوپر پاور بود مطلب دی دور ختم شد و از منی زی دور کسته یک یونی پولر ورلد کسته تشکیل شد. مطلب که ما گب شروع گب زیر زدن که دور امریکن سنچری کسته یا فرمزال کسته اند اف هیستری والا کسته گب که منیش کسته پورا دنیا کسته امریکنایز منیزو کسته مشه دیگه منیزی کسته بعد از او یک مختصر دوری یونی پولریتی امات کسته گبی مختصر مگه بسیار کسته امپورتنت است مگه لیکن یالی از بعد مگه لیکن یالی کسته بعضی تجزیه نگارا کسته ایتر پیشنگویی منا که مو کسته منی یک بالکل کیاتیک سیچویشن موری مو منی یک بالکل یک بینظمی مورید، یعنی د گلوبال لیول کسته یعنی د سطح دنیا کسته مو طرف یک بینظمی موری که د منی ازو کسته جیوپولیتیکل دیوایدز کسته یعنی تقسیم بندیایی که د بنیادی سرزمینا کسته است اینا کسته د یک بسیار بال لیول موره که د منیزو کسته بسیار د های لیول کسته که موره منیزو کسته میتونه گلوبال تریټس کسته جوړ کنه، یعنی مطلب کسته د دیگه زمان یعنی مطلب بالکل یک بینظمی د پوریس دنیا میشه و دنیا کسته میتونه طرفی مختلف جنگا کسته بود، یعنی دنیا کسته طرفی جنگاره ملکا کسته سر رو کونه مخاصمتا کسته چیزا میشه یک دوری امن کی بود نه، مطلب دورانی بعد از جنگ جهانی دوم که یک دوری امن مند تقریبا معنی میگم که مطلب جنگا بوده جنگا بوده لیکن کلان پیمانه جنگا کسته دنیا کسته بچاو بوده ریزی جنگا بوده. مثلا ایران عراق کسته 8 سال کسته منی جنگ ده یا انډیا و پاکستان کسته یک چند جنگ کده که جنگا از نه کسته چند روز وری کسته چلیدن دیگه مزو خاطر کسته یا مثلا امریکا کسته وارن ترور داشتن که مطلب برای ریزه ملکا کسته عمله کردن، لیکن این تر دنیا که مثلا کسته فول د کلان پیمانه کسته های انتنسیتی وارفیر که منیزو میلیونز اف آدما کسته با میلیونز اف آدما کسته کشتشنه دیگه انزو والا جنگا کسته منیزو کسته نبوده. مزو خاطر دنیا نسبتا کسته پر امن کسته د منیزی بوده مگر ما کسته بسیار استرانگلی بیلیو مونم مطلب ما کسته بسیار د شدت کسته تر یقین دارم که ای پاسیبل است که مطلب مو بیتن ای سناریو را از ای کسته بچاو کنی، مثلا کسته دنیا را از ای کی طرفی بینظمی جهانی
شروعشنه که منیزو کست ملکا تمام قدیدیخ کست دسریدیخ دی و منیزو میلیون آدم کست کشتشنه مو کست میتنی ازی سیناریو کست بچاو کنی دیگه مگمزو خاطر کست ما کانفیدنت هستم ما بالکل پر اعتماد هستم که مو کست میتنی بالکل یک نو دنیا جور کنی یک نو ملتی پولر گلوبال آرڈر کسته ما تمام زی تقریر ما صرف از خاطرم زی آدم که مگه ما کسته پر اعتماد هستم که مو کسته ایر کسته یو ان جنرال سکرتری گب مثل ما مطلب پورا تمهید از ما کسته دوباره دهانی شمونم که پورا زی نظام کسته از شروعی این پلیس کشته دمیشند که امریکا کسته سوپر پاور کسته جور کنه لیکن کسته درو جنرال سکرتری یو ان کسته اینج درو گپ میزنه مگه ما کسته پر اعتماد هستم که مو کسته میتونه بالکل یک نو ملتی پولر گلوبال آرڈر کسته جور کنی یعنی یک نظام یک دنیا جور کنی که منیزو کسته د جایزی که یک پاور باشه یا دو سوپر پاور باشه منیزی کسته ملتی پولر کسته باشه یعنی چند قطبی قدرت کسته د منیزی کسته باشه و منیزی کسته بسیار نو اپارچونیتی ها کسته برای لیدرشپ کسته منه یعنی ازی پیش مثلا کسته صرف یا لیدرشپ امریکا بود یا مثلا لیدرشپ سوویت یونین بود بزیال میگه نه منیزی کسته یک بلوک دیگه ملکام کسته و کسته برای چیز بای برای لیدرشپ بای و یک بیلنس کسته جور شنه و جستیس کسته دبل اینترنشنل ریلیشنز کسته یعنی تو خینچ کسته گبی چیز دادم شه گبی بیلنس دادم شه گبی جستیس دادم شه گبی ملتی پولر ورلد آرڈر کسته گب زدم شه گبی لیدرشپ زدم شه که صرف از یک ملک نه از دو ملک نه از یک بلوک ملکای دیگه کسته بای دیگه مزو خاطر ای بیهیویر که ایران کسته درو شومونه انزینچ کسته شمو کسته مو فاهم ما کسته مزید کسته بریش کسته پیش مون خب لیکن مگه ملتی پولریتی کسته کریٹ کامپلکسیتی مطلب کسته ملتی خود مثلا کسته اگر تو یک امریکا لیدرشپ دنیا رو میگه خود دنیا پیچیدگیش آسانه مسئله آسانه میشه خود زور دنده خو زور طاقت کسته حل نه دیگه مسئله رو مطابقی چای که شو خوش لبای نه و مطلب آسانه دیگه یک نفر مثلا کسته اصلا حل نه لیکن وقتی که تو ملتی پولر دنیا داشتی و کسته دنیا کسته منیزو کامپلکس میشه مگه اگر مثلا مو کسته ملتی پولر ورلد کسته اگر مو بیلی کی مطلب تور مطلب کسته تر تھاٹفul نباشه بیلی که خودون چه سورت آوت کنه مطلب نیچرلی ملتی پولر کستن تا د زور یار کس د زور طاقت خو د زور چیزی کسته اگر تو تر بیله و کسته فالت لاینز را کسته یا فرم مثلا می تقسیمای جیوپولیتیکل دیواید کسته اور کسته مزید گهره مونه و دنیا را کسته در مابین شمال و جنوب کسته و مشرق و مغرب کسته و امی تر ترقی یافته و کم ترقی یافته اقتصادا کسته امو تر کسته ویتین جی 20 کسته امو تر کسته مابین جی 20 و باقی دنیا کسته انزی حالا کسته دنیا کسته چیکار که دنیا را تقسیم منه مابین شمال جنوب مغرب چیزا غریب سیٹ جی 20 rest of the world انزی حالا کسته ما درون گبایزر کسته ریپیٹ نم بریزی کسته اهم است خب مگر در واحد طریقه که مطلب مو میتونی این پیچیدگی دنیا را کسته چیزا کنی مینیج کنی و مو کسته از بلی ازی چیزا کسته ازی کیاس کسته یا فرم مثال ازی بینظمی کسته خود خور بچاو کنی مو کسته زرد ازی داره که مو کسته یک ریفارمد کسته انکلوسیو نیٹورکی ملتی لیٹرلیزم کسته جور کنی مثلا کسته مو بالکل یک نو آرڈر جور کنی که مثلا یک نو نظام جور کنی که بنیادش بلی قانون باشه و منیزو کسته یک بلوک ملتی لیٹرلیزم باشه یعنی شما خبرن کستن که منی سیکیوریتی کانسل یو ان کسته حق ویتو کست صرف فی الحال 5 ملک داره دیگه مزو خاطر کسته ای گباره کی نداره گپ میزنه یعنی مطلب تو و نظام را کسته باید این نظام باید بدلیش نه بالکل یک نو نظام باید که منیزو کسته انکلوسیو باشه مزید ملکای دیگه هم کسته منیش باید دیگه مردم هم کسته منیش کسته ریپرزنټیشن کسته داشته باشه خب مگه یالی بریزی کسته مو کسته یک استرانگ ملتی لیترال انستیتیوشنز کسته مو ذره داره یعنی مثلا ما نگفتم که تمام انستیتیوشنز یو ان کسته دمنی امریکا است دیگه اینال مگه ملتی نیشنل کسته ملتی پولر یا ملتی لیترال کسته انستیتیوشنز ذره داره که انستیتیوشنز کسته تقسیم باشه منی دنیا کسته و باقی سای دنیا هم کسته منیزو کسته چیزا کسته داشته باشه
که یک افکتیو مکانیزم برای گلوبال گورنمنت که است، مثلا که است نظامی دنیا رو که منیزو جور کنه، منیزو که است یک انکلوسیو باشه، دیگه ملکام که است منی شامل شه. خب دیگه ما تب یک مزید گبام دارم، ما تب منش که است رو کنیم چرکی ویدیوز مو که است دور دراز میشه. شما اگر خودون چون اینترستید هستین شما بایتن باقی تقریر سیر که است توخ کنین، اگر شما گوگل کن شما که است دیووس که است ورلد اکنامیک فورم کی منیزو که است اگر شما سرچ کن که مطلب یو ان جنرال سیکرٹری که مطلب تقریر کرده ما مطلب بلی یوتیوب ویدیو شم که است شما پیدا میتونه نه کی چیز میتونه انگلیش که است خودی تکست شم که است شما بلی چیزی یو ان که است شما که است پیدا میتونه. خب ما که است واپس مطلب یک بیکگراند دادم. بیکگراند منیزو است که دنیا که است اول یک یونیپولر کسته بود، یا مثلا اینطور بگی که دنیا کسته یک قطبی بود، این کسته امریکن سنچریر کسته درو گبز دادم شد. دنیا کسته درو ترانزیشن میشه، ترانزیشن کسته درو ملتی پولر کسته درو مور نو ملکا کسته درو کسته اینچ کوشش مونه که یک نو نظامی دنیا کسته منی جور کنه و همزو خاطر مو د ترانزیشنل استیج است. ما که ویدیو شروع کردم ما اینچ کسته دوران ترانزیشنل استیج چر کی درو کونه طاقت کسته کوشش نکی اونا طاقت خور نگاه کنه، نو طاقت کسته درو کوشش نه ایمرجینگ پاور کسته درو کوشش نکی اونا خودون خور بایر امزی خاطر کسته ما بین از نه کسته چکان شو ما بین از نه کسته چانسی کلیش، چانسی کانفلیکت، چانسی جنگ زیاد است. تیگه مطلب یو ان جنرال سیکرٹری مطلب گپ میزنه، لیکن حقیقت است که ای چیزا کسته دیسیژن شی دمنه چیزا مشه دنیا کسته گپ یک دیگه کوشش نمونه شما وش نمونه که مطلب امریکا ایران کسته بشنه بلی تیبل کسته گپ دی، امریکا و روس کسته درو بلی تیبل شته گپ نمیزنه، یا امریکا و چاینا کسته درو بلی تیبل شته گپ نمیزنه، یا ایران پاکستان درو بلی تیبل شته گپ نمیزنن. درو کوشش کنن الگرچه مطلب گپ میزنن لیکن اصل کوشش کنن که منی ریل ورلد پالیتیک کسته یعنی منی دنیا کسته هر کس طاقت خور کسته نشو و زور طاقت کسته میخواد جای خور کسته جای خور دیترمین کنه چیزی خور کسته دیترمین کنه. امزو خاطر کسته د زی دوران ترانزیشنل کی است، د زی دورانی کی مو چیزامشی د منی زی کسته ملکا کسته میتن هکتیک چیزا کنه، ملکا میتن کسته بالکل غیر منطقی کسته باز عمل کنه، بعض اوقات کسته اونا میتن میس کلکولیت کنه، بعض اوقات مطلب ما او قص طاقت کی ما دارم او شاید اندازه شی اوور استیمیت کنه که یار ما شاید او قص طاقت دارم که ما اینی قرار میتونم لیکن او قص طاقت اکچوال کسته نداشته باشه. خب دیگه امزو خاطر کسته شما بیهیویر ایران را کسته که شما کسته داره و اینجی وش کردین که مثلا کسته او کسته بله سیریا که مثلا کسته کی زد یا فر مثال کسته دبله چیزا سوریه که مثلا کسته کی زد یا فر مثال کسته دمنی چیزا کی منی پاکستان که مثلا کسته کی منی بلوچستان کی اٹیک کردت ای او بله ملکا اٹیک نکردت بله حکومتی چیزا کسته اٹیک نکرد، بله حکومت عراق نکرد، بله حکومت سوریه نکرد، بله حکومت پاکستان نکرد، بله کو سرکاری اداران بلکه بله زو تنظیما کردد که او تنظیما کسته تعلق شکسته ایران مطابق ایران کسته اونا تعلق شکسته قد امریکا است و قد موساد است. خاص طور پر شما خبر هستن که ای تیم کسته اینجی کانفلیکت میچله در مابین زمانه گفتم که یک طرف مثلا کسته dominant power یونی پولر کسته که اینجا امریکا است، اسرائیل خمتا یک ریپرزنتیتیو امریکا است در زیگ لیاز کسته دیگه رایزینگ پاورز کسته دیگه رایزینگ پاورز منیزی کی است؟ رایزینگ پاور شما خبر هستن که منیزو موستلی بریکس چیز است، منیزو شما تو منن که مثلا روس کسته قد ایران خاص طور پر ای دو چیز ای دو ملک کسته کوشش مونه درو کسته تروی ملیتری کسته فورس کسته جگه خور کسته جور کنه یونی چیزر بیره. همزو خاطر روس کسته منی یوکراین کسته درو چیزا منه و همزو خاطر ما یک ویدیو دیگه کسته میخواستم جور کنه که منی زی کسته یوروپیان کسته چی قص ترس خورده خاص طور پر جرمنی کسته برای زی رپورت داره که روس بعد از یوکراین چانسز است که بله دیگه ملکا کسته برای زنا اپلای کنه و اونا کسته برای زنا پریپریشن او بخیر کسته گو ویدیو دیگه کسته ما برای زی کسته جور منم. خب مو کسته واپس طرف موضوع موری یا خو روس داره اونچ کسته کوشش نکی هارد چیزا کسته جور کنه مثلا هارد پاور کسته استعمال کنه برای زی که نو ملتی پولر دنیا کسته جور کنه. دیوم کسته ایران است، شما وش کردین که فر مثال کسته درو جنگی که مثلا قد امریکا و اسرائیل کسته درو میچله کسته بالکل هارد چیز است تیگه مثلا دایرکت خود ایران نیست، مطلب ایس چرکو طریقه جنگ زو ایسیمتریک است. شما کسته وش منن که مثلا کسته انصار الله کسته درو قد
امریکا برتانیا که است درو از دری است و میم اینترستینگ است که ازی پیش مثلا امریکا که مکدو یک بلوک ملکای دنیا که است قچی میداد لیکن این دفعه اکچولی صرف برتانیا هی که است قد امریکا است که مطلب در قد انصار الله که است درو جنگ منوایی تقریبا تو اون شما که مطلب زرد زمانی که مطلب شما تمام از نیوزار خبر هستند دیگه که گلوبال ترید که است که از باب المندب یا دریای سرخ که درو تیرم شد و بالکل چیزشته مطلب اون نظامی دریایی که است بالکل برهم نظم شکست برهم شده مثلا مو کیاتیک چیزر کی دروش کب یو ان جنرال سکرتری کب شی میزد اون کیاتیک سیچویشن منی چیزش دیگه تجارت دنیا که استوری سمندر مشد که است دیسترب شده کلان ایسیش تقریبا 25% ایسیش که است منیزو که است چیکارش که منیزو دیسترب شده خب دومنه سیش که است شما وشنن که مطلب حزب الله کی درو اکچوال منی خاکی اسرائیل که است حساب کنه که سر بارڈر درو قدیگی که است جنگ دری است و اینترستینگ گبی است که عربی ملکای کی مطلب منی کمپی امریکا بود یک زمان که است و تا هنوز رم که است که اونا تقدم داره که اصل اونا کلیم بیسیک کلیم خو عربی ملکا داره اونا چوب است مثل مصر وری که است مثل مراکش وری مثل الجزایر وری خو عربی اصلی عربی ملکای خی اصلی است اصلی پاپول استام کلانترین عربی ملک خو مصر است مصر دغول فل چوب فل خب است سعودی عرب است خواب است دیگه کٹا عربی ملکا و گلف کنٹریز که مطلب خو ریزه هستن لیکن اقتصادی طور پر چیز هستن خو اونا قضیه حساب هم نموشه لیکن اصل چیز که اینجی درو گپ شمایه که مثلا که است مصر و الجزایر و که است چیزه که است تیونیس وری ملکا که است مراکش وری ملکا که است دیگه اینا که است کٹ عربی ملکا است اینا بالکل خب است لیکن منیزو که است ریزه ملکا ریزه گروپای مثل حزب الله وری مثل انصار الله وری یا مثل که است عراقی چیزا وری که است اینا اکتیو است د منی دنیا که است دیگه تو که مطلب اینجا خاطر که است یک کیاتیک سیستم که است شما که درو منگرین که مثلا که است درو گلوبال آردر که است درو انزیاله که است منیزی که است چالش میشه خب باقی سیکشن هم داره لیکن اون که است دور دراز میشه خب دوباره که است ما این طرفی گپ که است نالمو مطلب دولیزی چانس است که مطلب که است بهتن اکسپلین کنی دیگه مثلا که است میتر که ما گفتم که روس و ایران که است هارد پاور دیگه سه بریکس که است اونا که است توی سافت پاور که است درو کوشنه دنوانی مثال که است ساوت افریقا که است شما وش کردن مطلب استرنج نیه در نظر شما که است که مثلا که است ساوت افریقا وری ملک که است اسرائیل که است دمونی اینترنشنال کریمینال کورت که است آی سی جی که است اینترنشنال چیز است نام از چیز که است اینترنشنال کورت اف جستیس که است من اینترنشنال کورت اف جستیس که است ساوت افریقا که است اسرائیل درو یعنی چیکار که ساوت افریقا که است درو اینترنشنال آردر که است درو چالش نه چر که من یونی پولر ورلد که است امریکا اسرائیل کارمون ماور که است در هر قیمت که است شیر پروتکت نم لیکن تو که اینچ که است ور درو منی کورت کش منه مطلب اینترنشنال کریمینال اینترنشنال کورت اف جستیس که است بخشش باشه نام زو که است بار اسپیشیز ما که است میکس میشه دیگه تو که مثلا این که است چیکار کی ساوت افریقا درو اینجی که است یک لیدرشپ که است خود خور درو نشون میده یک مطلب اوتی که مثلا یک مورال انستانس که است گرفته مثلا یک چیزه که است لیکن او چیکار که مطلب خود خور یک درو پاور پروجکشن یک طریقه پاور پروجکشنی ساوت افریقا است که یک بریکس ممبر است دیگه چاینا است شما خبر هستن که چاینا که است د اینچ که است کوشش نه که تروی اقتصاد که است اقتصادی چیزا که است او که است چیزا تروی اقتصاد که است جنگ اقتصادی که است درو ملتی پولر ورلد که است درو چیزا تو مثلا هارد پاور هم است هارد میجر که است او روس و ایران است درو منه اقتصادی طور پر که است چاینا که است مین کردار که است درو ادامنه و امیتر که است انډیا که است درو رول اینچ که است ادامنه و مورال گراوند که است یا سیاسی گراوند که است درو ساوت افریقا و ملکا که است درو خودون خور مثلا و از او که در ریزه دیگه مثلا مثلا شما نایجر و ملک تو که مثلا فرانس را که است مقدر فوج که است زنج برو بدر که نام تروش کردن شما که است فرانس که است فوج خاص من نایجر که است برو بدرنه خو نایجر خو ریزه ملک افریقایی است او خو طاقت نداشت که مثلا ای گبارده از خاطر که روس که است اونجا که است اکتیولی اونجا انوالو شده دوم تر شما خبر است
هستن که دیگه مثلا که است تروی چیز که است مثلا تروی از پرایوت کمپانی پرایوت میلیتری سکیوریتی کمپانی که است که مثلا او که دمانی جنگ اوکراین هم خو شامل است، لیکن او پرایوت سکیوریتی کمپانی ها که خو بیسیکلی نامش پرایوت سکیوریتی است، لیکن بیکینگ حکومت روس که است پس پشت است اونا که است جای چیکار که ملکا که است افریقایی ملکایی که کمزور است که فوج که است کمزور اسلحه لحاظ کمزور است اونا چیکار که اونا که است بیکاپ میده د مطلب پرایوت سکیوریتی کمپانی روسی که است او حکومت که است بله پاش که است استادرم زو خاطر فرانس که است پاک که است پس کشکد نتانیست که است مثلا که است اونجا رزیست کنه چرا که اگر اونجا جنگ کد مطلب اونجا پای روس که است چیزا بود دیگه دیم تر که یک طرف اوکراین مطلب یک فرانت هست باز یک فرانت دیگه که است در آفریقا که است منی یورپ و منی روس که است شروع شدم خاطر بازو فرانس که است پاک پس کشکد مطلب حساب کن که است یورپی ملکا که است در او فورد نمیتونه که یک فرانت دیگه خلاف روس که است واس کنه. خب دیگه مطلب که است ما مطلب یک کلان پیکچر برای شما که است پیش کردم این علمانیزی پیکچر که است شما که است سوچ کن که چرا ایران که است بله ठीक है मतलब भले सूर्य खटे कदत मतलब वो हिस्ट्रीश दश्त كستا مثلا منیزو كستا دهشتگرد گروپار كستا منیزو ده ادلیب كستا زدت او عموتر كستا ده منی عراق که اگر کده دو کردستان والا علاقه بود که اونا مثلا كستا قد اسرائیل كستا کلوز کنکشن دارن خاص طور پر تیل والا كستا ترید دارن و معلوم داره که اونجا كستا از خود كستا مراکز هم كستا جور کده. لیکن برای پاکستان اتیک کدو كستا بسیار كستا از خاطر زی عجیب است شما باید كستا ده زی سینس بفهمین که پاکستان كستا چند در پیش كستا امی موجوده چیف آرمی استاف چیف آف آرمی استاف چیزا كستا عاصم منیر است كستا شما تامش خبر تامش من نیوز كستا ریپیت میشه ای كستا د امریکا رفته شما خبر باشین كستا دیگه و یک بلوک دیر كستا اونجا شیشتن د اونجا كستا د پنتاگان كستا قد چیزا كستا قد ديفنس سيكريتري امريكا كستا لويد آستين كستا قد ازو اینا كستا منی خو ملاقات هم کردن اگرچه ایندین اگر شما نیوز چنل هایش رو فالو هم کردین یا مطلب انترپریتیشن شما یک گروه خندم کرد مگفتو که مثلا كستا چیف اف آرمی استاف پاکستان که اونجا رفته قد صدر امریکا هیچ ملاقات ادنا تنستن مثلا كستا صدر امریکا مثلا كستا هیچ چانس ادنا داد که هیچ ملاقات کن لكن حقیقت است که او كستا د اونجا رفت قد پنتاگان که ملاو شدن د اونجا كستا قد لويد آستين كستا خو معلوم دار است که مثلا كستا یک نو سکیوریتی ارنجمنت خونا كستا در منخ فوجیا كستا که منخ ششت خو معلوم دار یگو چیزا كستا داره د نظر از ما مطلب ما درو چیزی از خود خورمگم چرا که ما خبر نہیں که اون منخ چیز گل زدن یا مطلب چیز کار کرده مطلب ما درو اندازی از خود خور كستا درو مگم او چیز که مطلب ما درو د کټه پیکچر ولا كستا دغون دیگه چرکی ایرانی هم خود رو فالو نیوز تو کنه که مثلا چیف جستیس پاکستان کسته رفت و او کسته د منی امریکا یک لوک دیر شیش تو کسته د پنتاگان کسته رفت قد دیفنس سیکرټری امریکا کسته اینا کسته درونه ملاقات نه قد دیگه افیشیل امریکا قصد نکردن او قصد کسته مثلا کسته میلیتری قد میلیتری چیزا کستن بس خو متم موگه که مثلا چرکی ایران کسته گول چیمی استنه شما خبر استن که اونگه یار مازین چ کسته دیسپای امریکا کسته از منی میدل ایست برو بدر کنن تمامی جنگار کسته که اونا کی د منی سیریا مونږ نه فرم مثال بنی عراق کې مونږ دیال کې فرم مثال نه د باب المندب منی کټک گول از نکسته میسته که مثلا امریکایی چیزر کسته از منی چیزا کسته برو بدر کنه از منی میدل ایست کسته برو بدر کنه بزی که مطلب چیف آرمی پاکستان کسته که اونجا بوره بزوخ مطلب شسته که اینجی نو امریکن بیسیس کسته تر د منی بلوچستان خاص طور پر کسته دیگه مطلب کسته امزی خاطر ای کسته اینا میزایل اٹیک که بلی پاکستان کرده او بیسیکلی کسته یک اختاریه است مثلا کسته یک پیغام است برای پاکستان کی توخ کو درو دنیا کسته درو طرف ملتی لترالیزم کسته مور درو طرف ملتی پولاریتی مور اینچ کسته دیگه یونی پولار نی است اگر تو د کمپ امریکا رفتی مطلب د کمپی چیزا رفتی دیگه پاورایی که د اینجی است مثال طور پر اندیا است در رایز منن مثلا کسته چاینا است مثلا کسته روس است بشک مطلب پاکستان کسته قد نام چیز داره لیکن اونا خوش نوای که مثلا پاکستان کسته د کمپی امریکا بورم زو خاطر کسته ای تنا ایران نی است ماش مور اینچ کسته ما بگم اینچ کسته منیزی اندیا است
که بیک شاید کنه ایران را که روس هم است که مطلب ایران را شاید بیک کنه. چاینا اگرچه نیوترال میشه چرا که تعلقاتش قد پاکستان هم خوبه قد ایران هم خوب است، لیکن خوش نوای که مثلا که پاکستان که زیاد منی کمپی امریکا برام ز خاطر خو چاینا خو نمیخواد دایرکت پاکستان پیغام بده یا روس بده یا فر مثال انډیا خو مطلب پاکستان قچ یک بیلنس تقریبا اینجشته ای که مطلب ایران چیز در میده پاکستان را کست یک پیغام میده این بیلنس را کست کم شیفت کنه، این بیلنس پاکستان را کست یک بیلنس پریز خود که وجود داشته او بیلنس را کست کم شیفت کنه، پاکستان را کست کم مطلب بیشک اخباری تجزیه نگارای شرچ بوگا برای پاکستان کست مشکل مشکی مثلا کست توتالی بلی کمپ امریکا برو کست باید کست اینچ کست خود خوره یک بیلنسینگ رول ادا کنه. اگر پاکستان نمیخواد که است فر مثال که است اونایش که گروشیار اونایش که مفهم خو معلوم دار است از مگه خو نه بهتر که است چیز دارن مفهمن دنیا که است دیگه اونا که است ایتر مطلب کی است کی توتالی منی کمپ پورا منی یک یونی پولر والا که است دنیای گینه کانسپت سر جنگ والا پاکستان میخواد مزید رول کنه بریزو که است بسیار سخت میشه. خب چطور سخت میشه؟ مثلا که ما شروع گفتم که مثلا ایران خو نیوکلیر پاور نداره، ایران آبادیش که سری پاکستان که تقریبا که حساب کن که ما بلکه تر بگم که آبادی پاکستان تقریبا 3 برابری آبادی ایران است. از لحاظ آبادی لحاظ اگر متوخ کنی فوجم که کافی کلان است، خو میزایل اگر ایران داره و نام که میزایل داره و خو مطابق نیوکلیر هتیار داره، حتی ایر فورس ایران خو مطابق کم ایجی دسته شما خبر هستن در مقابل زو پاکستان که است ایر فورس کافی سترانگ است، مثلا که است جدید جزای امریکایی داره مثل F-16 وری که است و جدید جزای چاینیز که است داره که مثلا که است از الټرناتیو مطلب ایر فورس پاکستان که است کافی طاقتور است. خب لیکن باوجود از او که است چرا ما درو تر سوچونم که واقعا که است شیفت پاکستان که است بیلنس سپیشی آف میشه نمیتونه که است قد ایران که است چیزا کنه الان که ایران که است قد دیگه جایم که است چرا برای پاکستان که است سخت میشه وجهش از خاطر ازی است که اقتصادی پاکستان آلردی این شیمبلز است، یعنی آلردی بسیار کمزور است، آلردی حالت چی کست نازک است و دوم از تمام کده کتگب تجارتی پاکستان که قد دنیا ونه او توی خشکی نیه مثل چرک کلانی سی بادری پاکستان که است قد ایرانه که قد ایران قصد تجارت نمونش مو خبر است نو حتی که یو چیزایی که ضرورت داره مثل تیل اوری مثل گیس اوری مثل بجلی اوری که ایران داره آفرم من پاکستان که است رو گرفتن میتن حتی که ریلوی لاین ترانسپورت که است دیگه همزو خاطر که است افغانستان خو قابل زینیه که مثلا قضیه تجارت داشته باشه که پاکستان که است چیزا کنه باقی چاینا است خو چاینا بسیار گریزه لقد رود بسیار دشوار گذار است نوردرن ایریه پاکستان او قص کټ تجارت نموشه دیگه انډیا خو قچی لند بارډر دیگه کټه کې است قد انډیا دره کې اردوش که است منی یک دیگه خو که است مخالف است شما خبر رایول است پس زمینی تجارت پاکستان نداره تجارت که پاکستان مونه 85% چی که است شاید حتی زیادترش که است او توی بندر کراچی میشه توی کراچی میشه و ای که است تجارت که پاکستان که دنیا مونه او توی سمندر میشه و د منیس اینجی که است بیلنس پاور که است شیفت میشه چرا که یک طرف که است انډیا و انډین نیوی بسیار طاقتور در مقابل انډیا پاکستان نیوی که است دیگه طرف که است ایران است و ایران لازمی نیه که نیوی از خود خور باید تر شما باب المندب روش که منی باب المندب که است میزایلای که مثلا که است از هوتی است او کشتی حتی که اسرائیل وری چیزر که است طاقت چیزامونه امریکا و برتانیه که است درو تریت باوجود از که اونا بلی دنیا دامیننس که است چیزا درن دیگه تو که مت تقریبا گلوبال تریډر که است یک دنه گروپ که است د منی سمندر چیزا کنه اگر فرم سال صبح پاکستان قدیران که است منی خو شدید شنه مخاصمت شي ای بقد مخاصمت انډیا و پاکستان ورنیه بز اینش که است میتونه که است فول تریډ پاکستان را که است که توی سمندر میشه کشتی پاکستانی که است بالکل شل شونه نیوی پاکستان قصد طاقتور نیه در نظر از ما که بیتونه ما نمیگم که نیوی قد نیوی ایران مور در مقابلش که است د جانش که است صرف انصارالله لکن یا فر مثال دیگه گروپایی که مثلا در نورث افریقا است اونار که است اگر استعمال کنه دیگه موضوع خاطر تجارت پاکستان را اگر منی سمندر شل کنه اقتصادی پاکستان بسیار خراب میشه بسیار که است چیزام شو خاص طور پر اگر انډیا منیش که است شامل شونه چیزا که است دیگه جنگ مانم اکتیو جنگ کنه صرف تجارت شرکت است روی سمندر چیزا کنه حالا دی پاکستان که است بسیار نازک میشه خاطر که است
یک بلوک تجزیه نگارای پاکستانی که گب که میزنه اونا خالی نیوکلر خور کسته سوچنه، صرف فوج خود سوچنه، صرف آبادی خور کسته سوچنه، اقتصاد خود سوچید نمونه. جنگ که پاکستان نمیشه کده صرف چند روزه هی جنگ کده. ایران که جنگ کده 8 سال جنگ کده. شما جنگ ایران عراق کسته توقع نمزو خاطر کسته اقتصادی طور پر ایران کسته بسیار مضبوط است. اگر چی مطلب از بیرو تر معلوم میشه که نیه چه از خاطر زو اقتصاد چی مضبوط است که نه صرف اندستری داره، اندستری بیس کسته داره. ازو که ایمپورتنت چیزا جغرافی اگر پاکستان داره، ایران ازو که جغرافیش مور ایمپورتنت است پاکستان که جغرافی داره. ازو کدام اهم چیزا که او تیل گیس داره، خود کسته زرد انرژی نداره. پاکستان کسته انرژی نداره، مثل پاکستان اینی است. دیوم اندستریال بیس نداره. سیوم کلانی ترسته که آبادی کی او طاقت باید جوړ شنو کمزوریش کسته جوړ شي چې کنار فیډ کدنی است. او آبادی کلان آبادی پاکستان پرودکتیو نیه، منی اقتصاد چی ریکتیو رول نداره. گو چیز درو جوړ نه گو چیز درو پرودیوس نه، خالی کنزیومره. در مقابل از نکسته ایرانیا کسته اندستریال بیس در پرودیوس منه، جور منه. آبادیش کسته کمتر، ریسورسش کسته زیادتر است، جغرافیش کسته بهتر است و او کسته تجارت شی در مقابل پاکستان کسته بسیار بهتر قد دنیا کسته است. خب در نظر از ما کسته ما شاید اکسپلین کرده باشم که مثلا کسته ایران چرا ٹیک کرده. ایران کسته دو ریزن کسته در نظر از ما داره. یک پاکستان را کسته هوشدار داد که فر مثال کسته دنیا کسته درو چینج بشه، منیزی ترانزیشنل ورلد کسته تروخ کنی که امریکا کسته دوباره کسته اینجی نیری. یک هوشدار کسته دبلی پاکستان بود. دویمنه ریزن کسته درو مونه ایران کسته درو جای خود جورنه، لیدرشپ خرسته جورنه. بشک مثلا پاکستان نیوکلر پاور است، لیکن حقیقت دی است که ایران کسته اینجی کسته یک کلچرل پاور است، یک پولیتیکل پاور است، یک نریتیو داره که اون نریتیو ازو کسته منی مسلمان دنیا هم و غیر مسلمان دنیا هم کسته نریتیو ازو مور اکسپتید است نسبت در نریتیوی که پاکستان کسته داشت. پاکستان کسته منی نریتیو کسته ام منی ملک خوشکست خورده است. از خاطر زو که ما خود مثلا کسته هر کس ملک شي دیگه، مثلا ما کسته دزو ملک پیدا شدم چیزه درم مطلب هرچی نباشه مطلب تو کلوز افینیتی کسته داره بریش کسته، لیکن بدقسمتی است که اون نریتیو زور کسته حتی که ما که خودمون دزو ملک پیدا شدی کتش دی مو کسته اون نریتیو را کسته نمیگری نمیخوایی کسته خبری که مطلب این نریتیو کسته یعنی ملک را کسته نقصان میده. تیم که خود شهریه یک ملک یک نریتیو یک ملک نه او نمیخره، مطلب او خریدارش نیست، او از دل قبول نمونه دیگه او کسته تو چطور کنوینس نی که همسایه‌ت کنه یا تو چطور کنوینس که دیگه دنیا کنه. زو خاطر تو نریتیو ضرورت داره که تو کسته ایسه لیدرشپ کسته تو بری چای لیدرشپی در لیول مسلمانا باشه در یا مثلا کسته قد غیر مسلمانا باشه. در مقابل زو کسته ایران اینی طاقت مثلا کسته ایران کسته در مقابلی پاکستان کسته داره. خب ما کسته دواره زی مزید دیگه گبام دارم، لیکن در نظر از ما کسته ویدیو آلریدی کسته دردراز میشه، تقریبا 52 منت شده. بخشش باشه در نظر از ما اهم بود که مطلب مو بگی دنیا کسته درو من یک ترانزیشنل استیج میشه. من زی ترانزیشنل استیج کسته چرکی ایمرجینگ پاور کوشش نکه لیدرشپ خوره ثابت کنه. امزو خاطر کسته بعضی کارا اونا مونه که بعضی اوقات از زورش کستم برو بدر باشه متر که مثلا کسته شموش کردن که ایران در یک وقت بلی 3 ملک کسته ټیک نه، عراق هم ناراض کده، عراق هم وشنی که جخشورش کسته برو بدر سیریه خیره مطلب کلوز چیزیش است، لیکن پاکستان هم وشمونی کسته درو توپ خو مونن، لیکن در نظر از ما کسته یگو خاص کار کسته نمیتن، حتی که اگر ریتیلییت هم کنن اگو خاص کار کسته نمیتن. ایران کسته در نظر از ما جای خور کسته درو تر لیدرشپ پوزیشن کسته بریزی جور منه. خب منیزی مزید گبام است ما مثلا کسته گبای خور کسته مینش کسته گفتم منیزی بریز مو کسته چیز است. منیزی ترانزیشنل استیجی که درو دنیا مشله آزره که از خود استیت نداره که استیتلیس نیشن است. مهاجر یکم د ایران مهاجرت، کم د یورپ و د جگه مهاجرت است، د افغانستان د قابض است، مطلب زیر پای است، د پاکستان کستم شکار ظلم و تعصب کسته است، د خلاف کسته میشه میالم کسته درو اکتیو پروپاگاندا میشه. منیزی ترانزیشنل استیج کسته برای آزر بهترینی است که او کسته منیگو خاص کیمپ کسته نره در نظر از ما تا که مطلب دنیا کسته سورت آوت شنه و کوشش کنه که مثلا کسته منی انگیج منی گو کیمپ و منی گو چیز کسته شامل نشته، منی گو اکتیو سیاستی ریجنل والا کسته منی زو
شامل نشنه برای از بهتر چرا که استیت نداره کیش رو پروتکت کنه یگو خاص چیزا زی خاطر گین کم منه لاس کسته برای از کسته منیزی زیادتر میشه. تشکر دوستا.